دیگو کاستا بازیکنی که به کشورش خیانت کرد. احتمالاً همتون دیگو کاستا مهاجم تیم ملی اسپانیا که یه گلم توی جام جهانی به ایران زد و بشناسین. شانسی هم زد سگ. اما کاستا در واقع برزیلیه و 2 تا بازی هم برای تیم ملی برزیل در سال 2013 انجام داده. یعنی ننه برزیلی گوشتی بابا اسپانیایی؟ نه خیر، جفتشون برزیلی بودن. پس همش گوشته. عجب سرسیه. اون درست قبل از جام جهانی 2014 با پذیرش درخواست فدراسیون فوتبال اسپانیا ملیتش رو عوض کرد و به تیم ملی اسپانیا ملحق شد. ای لاش گوشت. فیلیپ اسکولاری مربی وقت برزیل بسیار از این تصمیم کاستا عصبانی شد و اون برای بسیاری از مردم برزیل تبدیل به یه بازیکن منفور شد. حتی بعضی اونو به مرگ تهدید کردن و گفتن باید پاسپورت برزیل ازش گرفته بشه و حق برگشت نداره. ولی الان تو لیگ برزیل بازی میکنه سگ پوست. کاستا توی دوران حرفه‌ای خودش جزو توانمندترین مهاجمای جهان بود، ولی به خاطر نداشتن اخلاق حرفه‌ای به اون جایی که لایقش بود نرسید. حالا شما بگید دیگه کدوم بازیکن با کشورشون خیانت کردن؟